با سلام، مهدی صمدی هستم، تحلیلگر و تریدر سیستم معاملاتی ایچیموکو. با آموزش استراتژی سطوح ولید ایچیموکو در خدمت دوستان هستیم. قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم به شخص چندین سال روی این استراتژی وقت و هزینه صرف کردم و سعی کردم که این استراتژی رو بهینه و تکمیلش کنم و در واقع کاربردی و قابل ترید بشه که الان در خدمت دوستان بتونیم به نحو احسن ارائهش بدیم. خب قبل از اینکه این آموزش رو شروع کنیم، خب دوستان باید یه شناخت اولیه و مقدماتی از اجزای ایچیموکو داشته باشن. خب دوستان ایچیموکو میدونن که ما در حالت کلی میتونیم ایچیموکو رو در 3 فاز حال، آینده و گذشته تقسیمش کنیم که در حقیقت ایچیموکو یک سیستم معاملاتی تحلیل زمانی و قیمتی هستش. در حال مارکت یا چارت ما خب اجزای قیمت، تنکانسن و کیجنسن قرار دارن. در آینده ما که 26 کندل نسبت به حال به سمت جلو شیفت داده شده، اجزای کومو ابر کومو ما هستش که تشکیل شده از اسپن A و اسپن B و در 26 دوره نسبت به حال ما به سمت عقب ما چیکو اسپن رو داریم در حقیقت. خب دوستان میدونن که دیگه، حالا بخوام خیلی مختصر و مفید این اجزا رو معرفی کنیم، همه دوستانی که آشنایی اولیه دارن با ایچیموکو میدونن که خب تنکانسن میشه میانگین بالاترین و پایینترین قیمت 9 کندل ما. یعنی ما اگه کندل حال یه باکس 9 دوره اگه بکشیم، میانگین بالاترین و پایینترین قیمت به ما در حقیقت عدد تنکانسن رو برای ما به دست میاره. و همچنین ما اگه میانگین بالاترین و پایینترین 25 کندل قبل رو در نظر بگیریم، به ما عدد کیجنسن رو برای ما محاسبه میکنه. و در قسمت حالا آینده یا کومو ما که اسپن B و اسپن A تشکیل میدن کومو آینده ما رو، اسپن B میشه میانگین بالاترین و پایینترین 52 کندل قبلش که در حقیقت 26 کندل به سمت جلو شیفت داده شده. یعنی ما وقتی که میانگین بالاترین و پایینترین قسمت 52 کندل قبل رو حساب میکنیم، 26 کندل به سمت جلو شیفت میدیم، این اسپن B تشکیل میشه که یکی از اجزای تشکیل دهنده ابر کومو است و اسپن A که میشه میانگین تنکانسن و کیجنسن که 26 کندل به سمت جلو شیفت شده. در گذشته چارت یا سیستم معاملاتی ایچیموکو ما خط چیکو اسپن قرار داره که این خط چیکو اسپن این خط سبز رنگ هستش که 26 کندل نسبت به حال چارت ما به سمت عقب شیفت داده شده و در حقیقت همون قیمت نمودار بسته شدن قیمت ما هستش که دقیقا مشابه قیمت ما حرکت داره، ولی خب قیمت بسته شدن ما هستش. خب این شد یه آشنایی مقدماتی و یه شناخت اولیه با اجزا. خب بریم سر بحث اصلی ما که بحث آموزش سطوح ولید در سیستم معاملاتی ایچیموکو هستش. خب دوستان با هر سبکی، با هر استراتژی که بخوان معامله کنن، خب ما نیاز داریم که سطوح حمایت یا مقاومت یا عرضه و تقاضا رو مشخص کنیم. در ایچیموکو این سطوح حمایت و مقاومت حالا به نام سطوح ولید شناخته میشه یا سطوح معتبر شناخته میشه. خب چون دقت و کیفیت تشخیص این سطوح حمایت مقاومت که ما به سطوح ولید میگیم در ایچیموکو بالاتر هستش، ما خب اهمیت اینو بیشتر نسبت به اون سطوحی که تو سبکای دیگه شناخته میشه این اهمیت بالاتری داره. شما در پرایس خب سطوح حمایت مقاومت عرضه تقاضا رو دارید، ولی خب دوستانی که پرایس کار میکنن شاید همه به راحتی نتونن اون نقاطی که قیمت میتونه برخورد کنه به اون حالا سطوح و ریورس و برگشت انجام بشه و با دقت بالا مشخص کنن. ایچیموکو اومده این توانایی، این ابزار و این استراتژی ایچیموکو سطوح ولید اومده این توانایی و ابزار رو در اختیار ما قرار داده که ما تشخیص این سطوح رو خیلی با
دقت و کیفیت بالاتری مشخص کنیم. خب ما وقتی سطوح ولید رو در ایچیموکو مشخص میکنیم، در برخوردهای اولی که قیمت به این سطوح داره احتمال ریورس و برگشت خیلی بالاست از این سطوح و این اهمیت و دقت این سطوح رو برای ما دوچندان میکنه. خب چطور ما این سطوح ولید رو در این استراتژی مشخص میکنیم؟ استراتژی که خدمت دوستان میخوام آموزش بدیم، خب نتیجه حالا تمرین و در حقیقت تجربه‌ای که بنده در چندین سال روی این سیستم معاملاتی صرف کردم و این تشخیص سطوح ولید با چرخش اسپن بی ما و زده شدن های و لو 52 دوره در حقیقت یه نوع شخصی سازی شده که سعی کردیم این تشخیص و این استراتژی خیلی کاربردی و قابل ترید بشه. در حقیقت خب ما میدونیم، همه دوستان که ایچی کار هستن میدونن که ما الگوها و تیپس های خیلی زیادی در سیستم معاملات ایچیموکو داریم، ولی خب استراتژی که ما بیاد به ما یک حالت کاربردی بده، یه حالت قابل ترید بده، خب این استراتژی خب شاید به ندرت و کم باشه. خب بریم سر بحث اصلی که همون بحث آموزشمونه. خب ما در ابتدا مثل سبکای دیگه تو این استراتژی هم میام سطوح ولید یا حالا حمایت مقاومت و حالا تو پرایس میگیم مشخص میکنیم. خب اینجا به چه صورت مشخص میشه؟ با چرخش اسپن بی ما و زده شدن های و لو 52 دوره ما سطوح ولید رو مشخص میکنیم. خب این خط مشکی رنگ که روی حالا حال مارکت یا لایو چارت هستش، من اینو قبلش توضیح بدم بچه. این همون در حقیقت اسپن بی کوموی ما هستش. این خط مشکی رنگ اینجا در حقیقت اسپن بی کوموی ما هستش. من این خط همینه در حقیقت. اینو به سمت 26 کندل به سمت عقب شیفت دادم و در حقیقت به لایو یا حال چارت آوردمش به چند دلیل. یکی این که این چرخش ها رو من خیلی بهتر و دقیق تر، چرخش های 52 دوره اسپن بی رو خیلی بهتر و دقیق تر متوجه بشم و این چرخش های اسپن بی رو با چرخش کی جنسن که در حال مارکت یا لایو مارکت هستش رو مقایسه کنم، چون در ادامه میگیم که این اختلاف چرخش های اسپن بی و کی جنسن چقدر میتونه با ما کمک کنه و همچنین باکس های 52 دوره که من میندازم خیلی بهتر و دقیق تر باشه و ما چرخش ها رو خیلی بهتر و دقیق تر متوجه بشم. ما اگه صرفا بخوایم با این اسپن بی کومویمون که حالا 26 کندل نسبت به حال به سمت جلو شیفت داده شده در حقیقت بیایم باکس رو رسم کنیم، بعد یه باکس 78 دوره نصب کنیم که یه مقدار دقت ما رو میاره پایین. ولی به چند دلیل که خدمت دوستان عرض کردم ما میایم اسپن بی شیفت 0 رو روی چارتمون تعریف میکنیم که این چرخش ها رو با دقت و کیفیت بالاتری تشخیص بدیم. خب چطور سطوح ولید رو با این استراتژی مشخص میکنیم؟ خب این چارتی که هستش چارت اونس طلا هستش. خب در ابتدا ما میایم در حقیقت یکی دو روند گذشته، خیلی نیاز نیست به روندهای قبل برید، از گذشته چارت در همین یکی دو روند گذشته شما میتونید سطوح ولید رو مشخص کنید. خب هر جا که این اسپن بی شیفت 0 ما میچرخه و همزمان با چرخش اسپن بی شیفت 0 ما های و لو 52 دوره زده میشه، ما باکسمون رو رسم میکنیم. تو اون باکسمون که رسم میکنیم لویی که زده میشه های متناظرش تو همون باکس میشه برای ما های ولید. به عنوان مثال اینجا اسپن بی ما چرخیده، تو این نقطه اسپن بی ما چرخیده، ما باکس 50 دورمون رو رسمش میکنیم. این باکس 50 دورمون خب مشاهده میکنیم که همزمان با چرخش اسپن بی ما لو 50 دوره زده نشده. اینجا اسپن بی ما چرخیده تو این نقطه، تو این قسمت ما لو 52 رو زده نشده. درست اسپن بی ما چرخیده ولی لو 52 زده نشده، یه چرخش معتبر نبوده در حقیقت. این چرخش اسپن بی ما چرخش های معتبر رو باش کار داریم، جایی که اسپن بی ما بچرخه و همزمان های و لو 52 زده بشه. میایم جلوتر اینجا. خب مشاهده میکنیم که حالا من باکسمون هم دقیق رسم کنم. خب مشاهده میکنیم که با این کندل حقیقت
پایین کندل، لو 52 ما زده شده. حالا ما میخوایم دقیق‌تر رسمش کنیم، میاد بالاتر اینجا میشه. با این کندل لو 52 ما در حقیقت زده میشه. این لو 52 رو با این کندل زده میشه. خب چرخش اسپن بیمون هم خب چرخش معتبریه دیگه، مشخصه دیگه، چون لو 52 زده شده. تو همین باکس که اسپن بی ما چرخید، لو 52 زده شد، های 52 ما میشه چی؟ های 52 ما میشه ولید. های 52 ما میشه ولید. یک خطی از این قسمتی های 52 رو میکشیم، حالا رنگش هم به صورت مشکی‌تر در نظر میگیریم که حالا بعدا متمایز بشه با سطوح ولید های پایین. دوستان ما سطوح ولید رو در 2 تا تایم مشخص میکنیم، تایم بالا و تایم پایین. تایم بالا و تایم پایین ما باید استاندارد 1/4 بعد بین تایم ها فاصله باشه. بر فرض مثال اگه تایم بالای ما که تایم روند ما میشه و ما سطوح ولید ماژور یا اصلی توش مشخص میکنیم 4 ساعته باشه، تایم پایین شما که میشه تایم ترید شما باید تایم 1 ساعته باشه. این نسبت 1/4 باید حتما رعایت بشه. یا اگه تایم روند شما تایم 1 ساعته هستش که شما سطوح ولید اصلی یا ماژور رو مشخص میکنید، تایم ترید یا تایم در حقیقت مینور شما که سطوح ولید جزئی مشخص میکنید بعد تایم 15 دقیقه باشه. این نسبت 1/4 رو حتما رعایت کنید، چون چرخه‌های ایچیموکو تو این نسبت 1/4 که حالت فراکتاری خودش رو در حقیقت نشون میده. خب میایم جلوتر، سطوح ولید بعدی رو مشخص میکنیم. باکس رو حرکت میدیم به سمت جلو. این باکسمون رو اینجا تو این نقطه، اینجا که لو داریم، یعنی لو پایین تر زده شده نسبت به لو قبلی، باکسمون هم به سمت جلو میاریم، اینجا میاریم باکسمون هم باکس 52 مون رو. خب مشاهده میکنیم همزمان با این چرخش اسپن بی ما این لو 52 هم زده شد. اینجا مشاهده میکنید لو 52 که اینجا هسته زده شد. در حقیقت باکس 52 دوره ما اینجا این شادو اومد باکس 52 ما رو زد. خب عرض کردیم تو باکسی که لو 52 زده میشه، های بالاترین های 52 متناظر تو همون باکس برای ما میشه ولید. این های برای ما میشه چی؟ این های برای ما میشه های ولید. خب ما از این های ولید یه خط میندازیم که در حقیقت میشه های ولید ما اینجا مشخص میشه. از این قسمت هایمون که ولید شد یه خط میندازیم که های ولید ما مشخص میشه. خب به همین صورت میایم جلوتر و سطوح ولید بعدی رو در تایم بالا که اینجا میشه تایم 4 ساعته ما مشخص میکنیم. حرکتش میدیم به سمت جلوتر، اینجا باکسمونم 52 رو حرکت میدیم، در حقیقت اینجا میشه باکس 52 ما. خب مشاهده میکنید با این کندل که اینجا هستش، لو 52 ما زده میشه. این کندل اینجا میاد چرخش اسپن بی هم که داریم، اینجا چرخش اسپن بی رو داریم، این چرخش اسپن بی ما، این چرخش اسپن بی ما همزمان با این کندل لو 52 هم زده شده. های 52 دوره تو همون باکس میشه برای ما های ولید ما. های 52 تو همون باکس برای ما میشه های ولید. خب به همین صورت باکسمون رو به سمت جلو حرکت میدیم و سطوح ولید بعدی رو مشخص میکنیم. خب اینجا میریم به سمت جلو، جایی که اسپن بی ما چرخیده به سمت بالا مشاهده میکنید. اینجا اسپن ما چرخیده، باکس 52 رو هم مشخص میکنیم. اینجا باکس 52، این باکس 52 ما، این هم چرخش در حقیقت
اسپن بی ما میشه. مشاهده میکنید با این چرخش اسپن بی ما اینجا، این دقیقا این چرخش اسپن بی ما، های 50 دوره ما با این شادو اگه دقت کنید، با این شادو این کندل های 50 دوره ما زده میشه، با شادو این کندل های 50 دوره ما زده میشه و خب عرض کردیم تو همون باکس 52 دوره که هاش زده میشه اینجا، لو 50 دوره یا لو متنازعش میشه برای ما لو ولید. ما اینجا یه خط دیگه میندازیم اینجا، لو ولید ما در تایم 4 ساعته لو ولید بعدی ما به دست میاد. به همین صورت باکس رو به سمت جلو میبریم و سطوح ولید بعدی رو مشخص میکنیم. خب جایی که های اسپن بی ما میچرخه، اسپن بی شیفت صفر ما خط مشکی رنگ و همزمان باش کندل های 50 دوره میزنه، اینجا میشه تقریبا. خب تو همین چارت، تو همین باکس که های 50 دوره زده شده اسپن مچرخه، لو 50 دوره ما میشه لو ولید که این لو یا این کف برای ما میشه ولید. خب چارت رو که باکس رو به سمت جلو ببریم اینجا، باز مشاهده میکنیم همچنان این لو برای ما بازم ولیده، اسپن بی ما درسته اینجا چرخیده ولی همچنان تو اون باکس 52 دوره ما این لو برای ما همچنان ولیده. به این صورت اینجا زده شده با این کندل، در حقیقت های 50 دوره ما زده شده. خب اسپن بی شیفت صفر ما هم که اینجا چرخیده مشخصه، خط مشکی رنگ. خب تو این باکس عرض کردیم وقتی که اسپن بی ما میچرخه و همزمان های 50 دوره زده میشه، لو 50 دوره متناسب ما تو همون باکس برای ما میشه ولید که اینجا همچنان این لو برای ما ولیده. خب ما سطوح ولید رو در تایم بالا که بهش گفتیم تایم روند یا تایم اصلی یا مشخص کردیم، سطوح ولید ماژورمون رو مشخص کردیم که خب این سطوح ولید ماژور یا اصلی نسبت به تایم پایین خب اهمیت و اعتبار بالاتری داره، ولی ما چون تایم تریدمون تایم پایین هستش باید سطوح ولید مینور یا جزئی هم در تایم پایین مشخص کنیم. برای اینکه چارتمون خیلی شلوغ نشه نیاز نیست به گذشته چارت برید و همه سطوح رو مشخص کنید. در تایم پایینتون، در تایم خب اصلیتون که میشه تایم بالا یا تایم روندتون که اینجا الان هستیم تایم 4 ساعت است، به شخصشون روندی کار میکنم، تایم بالای بنده تایم 4 ساعت هستش، تایم پایین بنده تایم ترید بنده تایم 1 ساعت هستش. دوستانی که اسکلپ کار هستن مشکلی نداره، این سیستم معاملاتی، این استراتژی برای هر تایمی جواب میده، مشکل نداره. دوستانی که اسکلپ کار هستن میتونن بیان تایم روندشون رو تایم 15 دقیقه کنن و تایم تریدشون رو مثلا تایمای 3 دقیقه 5 دقیقه در نظر بگیرن، مشکلی نداره. مهم رعایت نسبت تایمای بالا و پایینه که عرض کردم باید یه نسبت 1:4 بین تایم فریم ها و تایم بالا و پایین بر داشته باشیم که اون حالت چرخه و حالت فراکتوری ایچیموکو رعایت بشه. خب من به صورت چشمی حتی میتونم اینجا سطوح ولید 4 ساعته رو مشخص کنم. ببین وقتی که زیاد دوستان تمرین و تکرار داشته باشید حتی به صورت چشمی میتونید این سطوح ولید رو که با حالا باکس 50 دوره است و زده شدن های لو 50 دوره است مشخص کنید. هر چقدر بیشتر تمرین تکرار داشته باشید تسلط پیدا میکنید. من میتونستم اندیکاتور باکس هارم بیارم ولی نخواستم، چون میخوام خیلی ساده و کاربردی باشه. یه باکس خیلی ساده و راحت کشیدم که بعدا شما این با این باکس کار میکنید به صورت چشمی هم راحت بتونید این سطوح رو مشخص کنید. خب من به صورت چشمی اینجا این در حقیقت لو یا کف و ولید دونستم، چون اگه ما بیایم یه از جایی که ببین اسپن بی ما چرخیده، ما یه باکس 52 دوره رسم کنیم، اینجا یه باکس 50 دوره رسم کنیم دقیقاً نقطه‌ای که اسپن بی ما چرخیده دوستان، اینجا اسپن بی ما چرخیده به سمت بالا، همزمان با چرخش اسپن بی ما های 50 دوره اینجا زده شده دیگه، مشخصه دیگه این
های 52 این کندل های 52 ما زده شده. خب عرض کردیم موقعی که اسم بی ما میچرخه های 52 زده میشه، تو همون باکس لو 52 منتظم میشه لو ولید. خب وقتی که تمرین تکرار داشته باشید چشمی هم دیگه راحت میتونید این سطوح ولید و بعضی سطوح ولید رو به صورت چشمی میتونید مشخص کنید. خب حرکتش بریم به سمت بالا. خب اینجا باز اینجا که های بالاتر زده بازم همین، چون بازم این لو برای ما همچنان ولیده. فرق بیام جلوتر، باز این لو برای ما ولیده. درسته اسمن بی ما اینجا چرخیده ولی همچنان باز این لو برای ما اینجا همچنان ولیده. خب ما اینجا یه شادو داریم، حرکتش میدیم میاد جلوتر، بعد از این شادو میاد اینجا، چون بالای این شادو این کندل میشه اینجا دیگه، بالای این شادو های بالاتر از این شادو این کندل میشه که همزمان باش اسمن بی ما میچرخه. اینجایی که اسمن بی ما میچرخه باکسمون هم تنظیم میکنیم روی 52 کندل. خب مشاهده میکنیم، اینو من بیارم بالاتر دیگه، لومون میشه اینجا. خب مشاهده میکنیم تو این باکسمون که اسمن بی ما اینجا میچرخه، اینجا میشه دیگه، در حقیقت اینجا میچرخه. خب اسپن بی ما اینجا میچرخه، دقیقا اینجا دوستان اسپن بی ما میچرخه اینجا، همزمان باهاش این هایم زده میشه، این هایم همزمان باش زده میشه، این هایم که اینجا زده میشه. خب وقتی اسپن بی ما بچرخه این هایم همزمان باش زده بشه، تو همون باکس لو متناظر ما میشه لو ولید ما، که حالا ما میتونیم یک خطی از اینجا از این قسمت رسم کنیم به عنوان لو ولید ما. خب سطوح ولید در تایم بالا یا 4 سطح مشخص شد. میریم در تایم پایینم سطوح ولید جزئی یا مینور رو در بین سطوح ولید اصلی مشخص میکنیم. ما الان کندلمون قیمت اون اینجا هستش، کافیه بین این دو تا سطح ولیدم شما سطوح رو، دو تا سطح ولید اصلی و شما سطوح ولید تایم پایین یا جزئی یا مینور رو مشخص کنین، کافیه، نمیخواد چارت خیلی شلوغ کنین. ما سطوح ولیدی که در تایم 4 سطح به دست میاد دوستان، خیلیاش با سطوح ولید تایم 1 سطح همپوشانی داره، یعنی یکی هستش. یعنی شما سطوح ولیدی که در تایم 4 سطح به دست میاری اگه برید در تایم 1 سطح بررسی کنید میبینید دقیقاً روی هم افتاده تایم 1 سطح. میخوام اینو بگم که سطوح ولید در تایم 4 سطح اکثرا در تایم پایین هم ولید هستن. خب میریم در تایم پایین. در تایم پایین 1 سطح میشه. خب در این تایم من سطوح ولید رو بین دو تا سطح در حقیقت ولید در تایم 4 سطح مشخص میکنیم. یه سطح ولید 4 سطح اینجا داریم که قیمت داخلش هست و یه سطح ولید تایم 4 سطح هم توی این پایین قرار دادیم. خب اینجا باز به همین طریق تایم بالا فرقی نمیکنه، باکسمون رو میندازیم اینجا، جایی که چرخش داشتیم اسمن بی ما چرخش داشته و باکسمون رو میکشیم و سطوح ولیدمون رو به دست میاریم. اسمن بی ما اینجا چرخش داشته، دقیقا این نقطه باکس 52 رمون اگه بکشیم اینجا با این کندل در حقیقت با این کندل رو بیاریم جلوتر، بله با این کندل لو 52 ما زده میشه تو همون باکس. عرض کردم ها بالاترین های 52 داره ما میشه های ولید ما که یه خطی میکشیم که این های دقیقاً با های 52 تا بالا یکسان هستش، فرق نمیکنه. به همین صورت باکسمون رو به سمت جلو میاریم، باز مشاهده میکنیم همچنان های قبل ولید هستش. خب جایی که اسپن بی ما چرخیده به سمت بالا باکسمون رو میاریم میندازیم اینجا میشه اسپن بی ما به سمت بالا چرخیده تو این نقطه و های 52 رو ما زده شده، اسپن بی ما به سمت بالا چرخیده، همزمان با چرخش اسپن بی ما اینجا اسپن بی ما به سمت بالا چرخیده، همزمان با چرخش اسپن بی ما های 52 دوره اینجا با این کندل زده شده. خب تو همون باکس لو 52 ما میشه لو ولید که این لو هم با لو تایم 4 ساعته هم پوشانی داره و یکی هستش. خب عرض کردم که سطوح ولید در تایم 4 ساعته یا تایم بالا خب اعتبار بالاتری نسبت به تایم پایین دارن.
خب به همین صورت باکسمون رو به سمت جلو اگه بیاریم اینجا مشاهده میکنیم اینجا با چرخش اسمن بی ما اگه باکس 52 مون رو بکشیم اینجا یه باکس 52 اینجا رسم میکنیم. خب اینجا با این باکس 52 ما این لو زده میشه، این لو اینجا زده میشه، دقیقاً اینجا زده میشه این لو 52 ما و های 52 ما که اینجا میشه این های 52 ما تو این باکس ما میشه ولید. خب ما از این های 52 یک خط میکشیم. خب من خطوط ولید تایم پایین یا یک ساعته خودم رو با رنگ کم رنگتر مشخص میکنم که یه تمایز و یه اختلافی بین این سطوح ولید باشه که من بدونم که این سطوح ولید برای تایم بالاتر هستش و این سطوح ولید برای تایم پایین تر هستش. خب اینجا این سطح ولید تایم پایینمون اینجا میکشم، رنگشم خب کم رنگتر میذارم که یه تمایز و یه اختلافی بین این سطوح ولید باشه که الان متوجه میشم که این سطوح پررنگ مشکی تر برای تایم بالا هستش و این کم رنگ تر برای تایم پایین هستش. به همین ترتیب اینجا میام سطوح ولید تایم یک ساعته رو مشخص میکنم. حالا ما از اول بعد اینجا رو میام، فرقی نمیکنه، اینجا رو تشخیص میدیم. خب جایی که اسمن بی ما میچرخه اینجا اسمن بی ما در حقیقت چرخیده و یک های 52 دوره اینجا زده شده، با این کندل یه های 52 دوره اینجا زده شده، اسپن بی ما چرخیده. خب این لومون همیشه ولید که این لومون که ولید میشه با لو 100 تایم بالاترمون همپوشانی داره. میایم به سمت جلوتر جایی که اسپن بی ما میچرخه و های لو 52 دوره زده میشه. خب اینم باکسمون باز همینطور همینه، باز لومون تغییر نمیکنه. تو اینجا میم جلوتر تو این قسمت که های 52 زده میشه، اسمن بی ما میچرخه، باکس 52 مون رو تنظیم میکنیم. خب مشاهده میکنیم این لومون میشه اینجا هایمون که زده میشه، این قسمت در حقیقت اسمن بی ما که میچرخه و های 52 ما تو این باکس زده میشه، اینجا های 52 ما اینجا تو باکس زده میشه و اسپن بی ما میچرخه، لو 52 متناظر ما تو همون باکس میشه لو ولید ما. اینجا هایمون زده شد، ما این کندل های 52 ما اسپن بی ما که چرخید. در حقیقت چرخش اسپن بی وقتی معتبره که همزمان باش های و لو زده بشه، یعنی های و لو 52 جدیدی تولید بشه. وقتی اسپن بی ما بچرخه و ما های و لو نداشته باشیم اون چرخش برای ما معتبر نیست. عرض کردم خب اینجا اسپن بی ما میچرخه، های 52 زده میشه، لو 52 تو همون باکس میشه لو ولید که در با تایم بالا 4 ساعت این لو همپوشانی داره. خب باکسمون رو به سمت جلوتر هدایت میکنیم، اینجایی که چرخش داریم اینم به این صورت تنظیمش میکنیم باکسمون رو. خب دوستان مشاهده میکنید اینجا خب اینجا مشاهده میکنید که همزمان با چرخش اسپن بی ما اینجا های 52 هم زده شد، اینجا اسپن بی ما اینجا دقیقاً چرخید. حالا بخواید دقیق بعد از این نقطه بخوایم بذاریم اینجا میشه، اینم به این صورت میشه 52 کندل، لومون هم میشه اینجا همزمان با چرخش اسپن بی ما های 52 ما اینجا زده شد اینجا و لو 52 ما تو همون باکس، پایین ترین لو 52 ما تو همون باکس میشه ولید که اینجا مشخصش میکنیم. باکسمون رو به سمت جلو هدایت میکنیم، این نقطه که اسپن بی ما میچرخه و های 52 جدیدی زده میشه. خب مشاهده میکنیم اینجا تو این باکس این لومون میشه و این لومون با وقتی که این های زده میشه اینجا در حقیقت های 52 ما اینجا زده میشه با این کندل. باید به کندل بعدش دقت کنین دیگه، این کندل بعدش میشه اینجا که های زده میشه. شما بعد از اینکه چرخش انجام میدی بعد به کندل بعد همیشه نگاه کنین، نقطه‌ای که چرخش داره اسپن بی ما بعد به کندل بعدش نگاه کنین که های و لو زده بشه. خب اینجا با چرخش اسپن بی ما این های اینجا با این کندل زده میشه، این های 52 ما هستش
با این کندل زده میشه اینجا و لو 50 دوره ما تو همون باکس میشه لو ولید ما یه خط بیندازیم اینجا میشه لو ولید ما. خب به همین صورت های لو 52 سطوح ولید رو در تایم پایین مشخص کردیم. این سطوح ولید که در تایم بالا پایین مشخص شده بسیار دقت و کیفیت بالاتری داره و وقتی که قیمت به این سطوح برخورد میکنه در برخوردهای اول و حتی دوم احتمال برگشت و ریورس بسیار بالاست. خب به شخص چندین سال این استراتژی عرض کردم، وقت و هزینه گذاشتم، به این نتیجه رسیدم که سطوح ولید وقتی با چرخش اسپن بی ما و هایولو 50 دوره مشخص میشه برخوردهای کندل به این سطوح بسیار دقت بالاتری دارن و یه جوری ما در حقیقت داریم به سمت قطعیت نزدیک میشیم. شما هم دقت کنید این برگشت های نقطه‌ای از این سطوح ولید اتفاقی و تصادفی نیست دوستان. نگاه کنید ما چقدر اینجا برگشت هایی به صورت نقطه‌ای و با دقت بالا داریم. خب اینجا همون سطوح هالو ولید 50 دوره ما هستش، فقط دقت های برخورد ها رو مشاهده کنید، به صورت نقطه‌ای برخورد کرده و برگشته نسبت به این سطوح ولید. این دقت و اعتبار این استراتژی رو برای ما دوچندان میکنه. مشاهده میکنید چقدر ما برخوردهای دقیق و نقطه‌ای داریم. اینا همین سطوح ولید هستن که ما مشخص کردیم. خب ما در جلسه اول که آموزشش رو خدمت دوستان عرض کردیم اومدیم سطوح ولید رو مشخص کردیم. سطوح ولید چجوری مشخص میشد؟ با چرخش اسمن بی ما و زده شدن هایولو 50 دوره. در جلسه بعدی میایم نقطه ورودمون رو مشخص میکنیم در تایم پایین یا تایم ترید. با چرخش تینکانسن ما تو این استراتژی نقطه ورود رو میگیریم. دوستان حتما تمرین و تکرار داشته باشن این استراتژی رو، باکس ها رو بکشید حتما که هم دستتون هم چشتون عادت کنه به باکس های 52 دوره و چرخش های اسمن بی ما، چون ابتدا و مقدمه این استراتژی تشخیص سطوح ولیده که خیلی هم مهم هستش. ما باید سطوح ولید رو مشخص کنیم و بعد وارد ترید یا نقطه ورود، تایید نقطه ورود بشیم که عرض کردم تایید نقطه ورود میشه با چرخش تینکانسن در زیر یا بالای این سطوح ولید که انشالله در جلسات بعدی به نقطه ورود با چرخش تینکانسن اشاره میکنیم. خب من در این جلسات اول، دوم، سوم کلیات این استراتژی رو میگیم خدمت دوستان و بعد سعی میکنیم نکات تکمیلی و بهینه شدن این استراتژی رو ادامه بدیم. این نکات تکمیلی و جزئیات استراتژی رو در کنار حالا این کلیتش که در جلسات اول، دوم، سوم میگیم بگیم و استراتژی رو جلسه به جلسه تکمیل‌تر و بهینه‌تر کنیم.